شلوار تازه طاقت اینو چه خرابی در دو تیشه به نشرسو شلوار بودم تو نه شلوار میگیسون از دو یه اندازش سای اندازش خبر داشت لامه ناشونی یه تو تاش برداری خبر داشت یه زنان بونه ده یه زنان همش کار کرده من خواهم سیکی رو سیچی
Nomadic اینو نذاری اون نبده اون اینو نذاری بزنی وريدة تاتا خبروفون یک کیلو گیشی بیا پایین نمیدونم کیلو گیشی کیلو چیزو پاس هر وقت ناشه چه جواب بس پنج کیلو کیلوانی ببرد کیلوانی باش خوبه وقتی ده آیه گیش اینه بخشی سر جا اینه چی نام اینه بخشی سر جا اینه بخشی سر جا خوبه اینه بخشی Ben sen tarafından yaklaşıyorum. داریم شورشته یا نه بزرش کنیم Müşteri tavşanmış. Bir tane mektap tutsa. Basasın? Mor.
وقتی حامل تو جنسونه خیلی پیش دود باشه اوشو آیدا باید سدش که سر تو بیامون خیلی شدی؟ Acolo la țică. Nu doar ce ta. Ela doar ce ta. Ba de uite de asta, exact de asta. Doar acolo exact de. Ești de asta da. Și să și nu. Să chiudem niciun. Ook jouw naam dat is zo. Zodat je zeker draait. Uzumaya gelene şu şey yaşadı. Uzumaya verdi ama. Hatta kızlara bu muhabbeti öğretilip Ne var diyorum? Zırış. نه این ثبتی Var zırış. Ne sabah izlemek ki muhabbeti bahsetse. Evet, muhabbeti yaşadı. یه همه شوشتی Öyle var. Her türlü şu var. اینه بعض و داستش اشغال یه خیلی تویه بعد چیزی فرقی میزنه چیز هم آشوقی Duşu bir yana droga düşüyor. Ne de bir yana duşu bir. Duşu bir yana duşu bir yana. Zaruri razı değil. همین نده بیا همین دمشه دشو بیا. Belki bahsediyor yani çöğürdü şudur o şu. اشغال Dış bیا. Libasıyla verdim. صادره من Qaş غیر. لا اون چیزه چیزی بسنی Niye bir uçuş yapın? Niye bir uçuş yapın? Be. برسه تو تی اول مازی که چهی رمش عجل سبت برن ازران چیز دم فقط سر کن سالی اون باز کرد و بوند و سی چهی بگو من ندیگه آدم را کن من ندیگه آدم Ben را de işte ona maske diye şey dedi. این کله دام زین آسان هو ساعة تخوي تعالي دور بزن مين عشان براسه خلاص ايش كستيش
Şam bırak. İlaç mı tabla? İlaç mı tabla? İlaç mı tabla? Taşlandırına tahtını ha. Görüşmek asabi nesne olsun şu an ve bakın. Show me. Show me.
بیمارستون به بیا خیال بالا. شده بیا بالا بیا. مادرته؟ سلام خوبی زینب خانم؟ سلامتی خوبی؟ سلامتی؟ ساری خانم هستن؟ من بفرما بیا بالا. ساری ببخشید هوا گرمه میشه اینجا بشینم؟ بیا بالا بالا. سلام ساری خانم حالتون خوبه؟ باشید؟ بفرمایید نه همینجا راحت هستم هوا گرمه بیرون هوا میاد خوبی ساری خانم حالتون خوبه؟ بهتر شدید؟ من بند نیستم ساری خانم شرمنده همش اذیتت میکنم ولی من دیگه نمیتونم یا دستتون در نکنه زینب خانم تو کوچه داشتم میومدم اینجا از این همسایه بغلیتون میدیمم آب گرفتم دستش در نکنه شما بفرما بخور ساری خانم ساری خانم حقیقتش من دیگه خیلی کنجکاو شدم گفتم نه باید بیام اینجا حتما شما به من بگید که میخواستی یه رازا به هم بگید دیگه امروز بگید هم میگفتی بذار حالت خوب بشه منم حقیقتش شاد من اصلا دیگه تا آخر عمرم حافظم من نگرده میخوام به هم بگید چه رازی بین من شما بستادین داتر چه خوبه بوی اوسمتی نسید من الان حالم خوبه شما فقط بگید شاد اصلا بیشتر به هم کمک بشه نه بیلی تا یه خورده بهتره بوی سر حاله بوی اوسمتی نسید ساری خانم هم حالم خوبه هم سرحال هستم
شما به هم بگید. اصلا اومدیم و من عزیزا رفتم تصادف کردم این بلایی سرم اومد. شما به هم بگید باید بدونم چه رازی بوده. والا رازی بود تو دخترم بیدی گفتی ساری خانم لطفاً به هم بگید. حالا گفتم خوب بوده حالا چی محلینی تا بزنی به عبدالله بزنم تا بیای رو چه ربطی به عبدالله داره؟ عبدالله هم یه گوشه کاری دخواه عبدالله آنم خوبی همیشه بردم تایی دوین دور حالا عبدالله ادا خب دعوت الان کنه این رازیش تیگوی به عبدالله مربوطه. ها عبدالله زنم خانم یه زنگ بزنی عبدالله بیا. عبدالله در جریان هم بود چون همیشه برام تایی دوین دور همیشه نیستم برندوش ها برام تایی دوین دور باشه من چی با این عبدالله دعوا دارم. حالا زینب خانم نگو من این زام با من دعوا کرده نمیاد. خب این چه رازیه چی شما باید عبدالله هم باشه. عبدالله هم در جریانه هم دونه یک کوچه کاریش دونه تا هم بیایی رو چون که آدم بدی نیست و آدم خوبیه همیشه با بردم تایی دوین دور هم یه بود این دلیل نمیشه که عبدالله هم با شما اومده باشه دکتر یعنی آدم خوبیه. من چه خیلی از عبدالله بدی دیدم. نه عبدالله خوبی؟ بگم تا یه لحظه بیاده تو ما کار دارم باش آدا بله یعنی بیمارستان لردگان ساری نمیره همیشه باید بره تو استان اصفهان. این بیمارش قبول نیست بابر اصفهان این بیمارستان نمیتونه هزینه‌اش خیلی بیمارش بالاه این لردگان بیماریش این میکنه درمونی که قبل اصفهان آره اینجا یه شهرستان کوچیک لردگان ندارن بیمارستان های بزرگ به خاطر اینایی که بیماری خاص دارن و اینا. اینو کشیم درمانه لردگون این شونی کنه راست کنه اصفهان و نویبرم اصفهان رو شما باید دارن شیمی درمانی اصفهان برید. اینم اصفهان آزمایش دیدیم شون گرافی جریم سین درمان زنی میرم اصفهان لردگون تایتش نداره خدایا خود همه مریض دلش شفا بده. بیشتر تا هم و زوری در نشسته میتونم بشینم در دو شنبه بره منم انشالله چه هرچه خدا بخواد خیر باشه. واقعا میخوام ده خسته ببینیم از بیا ماشومه بیا باش روی تو داره بزنه مایه بزنه یاده گیر کردم ایومدی چی؟ چه چایی داری؟ میخوام بیا از هوایی تو ربطی نداره من واسه چی اومدم اینجا. ساری خانم قرار بیا کار ساری کار دارم چی؟ نه اون ساری زنه من سالی کار با این ندارم. اگه ساری کار باید داره چایی داری هستن این با تو کار داره. خب ما با این کار دارم. یه قرار یه موضوعی نه یه رازی نصیبه بگو اینکه باید عبدالله باشه. من نمیدونم چرا تو همونم باید باشی ولی بیا ببینیم چی میخواد بهمون بگه. یه و میگو نه میگم به تا خوبه و سوسید بگو محلینه هی یا رگسیم بگو یه دور بی میشه را من میگه اگه اصلا من ندورتنم نه اینتنم هر چی بشی گفتم میگی نه محافظش چه در داده با این من دختر شما؟ ها این بازی جدید خودتو عبدالله است؟ ها عبدالله هم دونش تو دختری هر چیز بشی بهتی گفتم قبول نیکردی یعنی ساری خانم بس کن این شوخی ها را بس کن این سالی بهت که الان جریانه. یعنی چی دختر شما هستم پس را ببینید مشورت کردی نقشه زدید چشیدی با احساسات من بازی کنید. نه نشاید ساری خانم اون موضوع اصلی الان جریان کردم مایساری گو من نخواستم بریمش الان مایساری ده گرش من زمان جرانه ده تی بیان دونستم که دکتر سایزان بازی میگفت زینب خانم شما چون حرفای من میته رو اسم تعریف میکنید؟ خوش ایگه خوش رد این نیومه خود این نیومه گفتی من نه دختر تو خواستی تا چند سال میگفتی
ای گفتم خوشی تالیش نیابی ساری همین مأموریت چه می جوابتون داشته بودی خوبم هوا ما داشتی دیدم چجوری هوا ما داشتی یادم خوبی به هی اومد اگه شما مادر منی این سالی که من تو بیمارستان بودم چرا به بچه‌ها سر نمیزدی؟ بیمارستان خود نستوان ناشتم ماشیتی هم ناشتم اما هوا ایات داشت من فرستاد یعنی این یه سال که تو میرفتی خونه ما فاطمه میگو برای بچه‌ها مسائل میبری ساری خانم شما رو میفرستادش ساری دیدم این بردش یه در شوخی اومد خب چه دلیلی داشت که من به اینا گفتم نباید هیچ زا بگن این مادرمه خب مریض بیدم نیترسم که بیایم دور بیمارستان سیالی ها مریض ساری خانم کار به اونجاش ندارم چرا من نمیذاشتم شماها به مردم بگید من دخترتونم خب خود نیگفت یا که میرتی گفتم خود حاضر نیابیدی زینب خانم اینا راست میگن؟ والا مطابق جریانش هیچ خبری ندارم خب زینب همشه عروسته نمیدونست من دخترتم؟ نه زینب نمیدونست بخم عبدالله اینا دونست عبدالله نمش گفتم وقت عبدالله شد چیزی نقشه اینه با احساسات من بازی کنه نقشه چشیدی وقتی چون میبرد دکتر گفته ساری برو بگو افسانه دخترم با احساساتش بازی کنه نه تو نکن بشین ساری خانم از شما تحمل نداشتم نه تحمل کن میگم تحمل نداشتم تحمل کن الان مزون ای عبدالله برام تایدون دریان خیلی باید شما این مواظبتون نمیبره دکتر دستشم در نکنه میگم چرا میگید من دخترتونم بابا راست میگه تو بشی تو نقشه زدی رو توی من نه بابا خدا نقشه چشیدی پیرزنم گفتی بیاد اینجا من الان اسم میشناسنامه من این ستا و دست قیچشون آبرا شناسنامه شه بیا ولش کن بیمار گناه داره من چی حرفای شما رو باور ندارم ول کن بابا بیا برای افسانه خون بسته بیا برای شناسنامه بیا و شناسنامه ساری هم بیا اینش با هم مطابق داره با هم یکی این دروغاتون برای خودتون نگه دارید نه دروغ نیست وقتی پیرزنم گول زده اید نه سب آقا برای شناسنامه شه بیاره آقا برای شناسنامه تو یه دقیقه باشو تا بیا چیه چطوره؟ نه نمیتونم چه راننده منی میدونستی دخترشم بعد عروسش میگی نمیتونم نمیدونستی و بابا تو نونیستی یعنی من قبل از این که این ازدواج کنه بله با مرحوم داشتم به اینا گفته بودم هیچ جای دنیا نگن من دخترشونم آره مشکلم باهاشون چی بوده؟ نمیدونم دیگه مشکلت چی بوده یعنی سلام داری آدم ها دیوونه میکنه یارش نه خانم رفتی با این موقع شستشو داده خودم مثلا میبرمت بیمارستان همه جا میبرمت ولی با این دروغ نگو نه دروغ نگم آیه چشم اسم نمونش بیم دروغ بگم اگر اسمش بیم هم تو خود حاضر یارش برا بالا چیز است حالا باور داری چه تو دختر سالی این زرلی حتما زرلیه شناسنامه اصل جعلیه اصله اصلشه شناسنامه اصله نه اصلشه چای افسانه دو نه همین افسانه نه همینه خب خبر دارم همین افسانه افسانه پچی دو اولاش نشناسه مخه فانتزی چند سال نه گفتی تا بیاریمش یه خورده به خاطر اختلاف و به خاطر زندگی و به خاطر ناامنی خودشو دنبالش بیاین و ده سالی از خود فرقش خط شد مریضی داره اصلا خط مریضی داره نیت ما خیلی مریض بیریم ایشا هم نیترسین چی پیداش کنین بیارین شاتی مخه مریض حال بیدان ساری نیترسین خانم مگه من گم شدم بابا حرفت باور نکردن اینو حرف ساری اینو باور نکردن چطور دختر ساریه میگم اینو که نه ما فقط دونستم ساری خودم به تو گفته بودم نه پس از کجا میدونی ساری بگو تو چی میگی اون موقع چه رانندم بودی هم میدونستی آره میدونستم ساری منو فرستاد چه راننده تو بود و به همین خاطر که من راننده شدم عاشق تو بیام یه اشتباه هم کردی میگفتن یه آدم خوبیه بگیر مسیر راننده یه دخترم چه نامریم یه چی نروه بورش یه آدم خوبی بیه عبدالله
دروغ میگید همتون دروغ میگید دروغ با میگم. احساسات من بازی کنید افسانه تو یه بخدا مار احساساتی هیله درباره جری نیست. تو یه مار هیله جری تو رفتی این پیرزن گول زدی نه، یا با نه، احساسات گولش من بازی کنی بگی این مادر منه نه اصلا زینب تو یک چشم بگو. هیچی میگه نمیدونی خب چرا میگی نه نمیگفتی خب چه دلیلی داشت من میگفتم این میگفتم این زن شاید دوباره نگو نشخه چشیدی افسانه نه؟ نه نشقه با چی نشه نچشید چشیم. خبرت دام عبدالله نشخه چشیدی یه نشقه چی نچشید الان صبح دای خان برام تای دوین دور ای توانه ای دوری بام گویم تای دوین دور دت سایت حالا فردا نوبت دوندری داری بریش. ساری خانم خودم نوچرتم خودم همه زامی برمت ولی بگو الان داری دروغ میگی نه دروغ میگم اصلا دروغ میگم او شواهد داره مدرعی داری بازم دروغ بگو. یعنی اینقدر آدم بدی بودم که به مردم میگفتم به این گفته بودم این زنه گفتم این دخترتم آره تو گفتی نه دختر تو هم دارید گفتی داری من هیچ نسبتی با اینا ندارم نه فلان بهمان 20 سال. شما گفتی این فرستادی موضوع به من باشه این که من دزدیده بود برده بود داخل زنجیر اینا چی میگی یا آدم خوبی نه آدم بدی بیخواستنی بیای خوبت بکنه ساری ما عاشق شدیم حقیقتش باشه ما عاشق شدم. حتی من راننده عاشقی طرف در جوش متنجد نه بالاخره این زینب و مدینه من گول زه این زینب و مدینه من گول زه تو من فریب دار خیانت کردی این میگه به تو گفته بوده مواظب من باشی بعد تو اومدی وسط سو استفاده کردی نه دیگه من عاشقت بیام چون عاشق شدی بعد به اعتمادش سو استفاده کنی دخترش رو ببری تو زنجیر زندگی کنی کتک بزنی باز تازه میاد تو صورت من قشنگم داری نگاه میکنی تک تو یه حیوانی نشناس بودی تو خونه ما الان این ندام بیا دست دانو طرفی بردیش من زنجان سیتره بردیش رو سیتره من سالی عاشق شو بیام چی کردی بردی یومه وقت میگفت اصلا نمیخواد من خودم مادرمو میبرم دکتر نمیخواد تو بامو بیای نه ما بینی تریم ما خسوان نداریم میتونیم مریه بام نبود چرا ما بدون این نمیتونیم شما رو ببریم دکتر چون که تو بلد نیستی من هر وقت میبردمش ما بلدم چه باور کو بیمارستان باور کو دکتر باور کو دارونه بیاری لا اله الا الله ماشین هم ندارم این انسان هم فایده نداره بس رفتم پیش رفیقام این ماشین آوردم تو اذیت تا بیا یعنی چمن آدم در دیاره نی 3 نفر آدم باید بره بچه که دی ماشین داریم از این بره ماشین نیست حالا یعنی فردا باید بره دکتر آره فردا با ساعت 4 صبح بریم. خب شما یه ماشین زور کن فردا ببریمش من زور میکنم تو رو نمیبرم با خودم میخوام ساری رو اگه این مادر من باشه واقعا خب خودم میتونم مواظبش باشم خب برو برش نه ولش کن من نمیدونم کجاها میره تو چه بیمارستانی میره اصلا بیماریش دقیق چیه یا اون جایی به هم نشون بده زاشا مکانشا بعد گم شو نه ما جمعوی نگی بری آرمون خیلی اینو بود به این اعتماد نکن نه احتمال اگه Alla باشه så merabuna biri piltet stövar sig vid ولی bifjat نه så اون biri تو چی جو بود jag tar sig till min kassa den så biri. بیخیال پولش نشو این من آورده بود تو زنجیر به جرم آدم روایی ازش شکایت کردم گفتم اگه میخوای شکایتمو پس بگیرم نندازم از زندون باید بیخیال پول خودتو زینب بشی تو نمیخوام دست سر نیاد همین الان چند رسید مکن دای ما گفتیم تا بیایی نبزنی فعلی خود من میرم خونمون از فاطمه سوال میپرسم الان میخوام خیلی احساساتی کنی سکو سو مار تا با بوری شیمی درمانی فردا شنبه با بوری بیمارستان من آقای پراتو تا باید برای تی زینب مدینه و شو بگم من کار تو شرکت نکنم که مشتو نیام ده حال حوصله ندارم من زنابالی که عاشق زنابالی رو بیام بی تا الان که فهمه سلطان فوری نار عشقی طرفه تم را بسازم یعنی الان آدم شدی؟ من فقط تنها چیزی در انجام بدم که همراه ساریزان هی برم دکتر اصفهان بیارم با یه همراهی تو کنم انچه غیریو ده هیچ کاری با شما ندارم من نوکر مادرم هستم همه جا باش میرم ولی نمیتونم با تو هم مسیر بشم به تو اعتماد ندارم اگه یه نقشه دیگه داشته باشی چی؟ منم به خاطر این میام به خاطر تو هم نمیام
نه دست در نکنه. فقط به خاطر مادرم باهات هم مسیر میشم. بعدش هم قرار برم پیش فاطمه ببینم راست میگه ساری زن مادرم میاد. من پیش فاطمه برای چی احساساتی بازی میکنی؟ بکو به وقتی مدونم مادر هم دونه فاطمه خانم کجا میدونه؟ بلش کن. اپراتو بیا بریم. آیا پراتو تو میخوا بریم؟ برگردیم. بیا تا بریم تا پیش مدینه اون. نگفتی مثلا خودت چه محبه خوش حاضری و ببینی خوش حاضری. من هم دست نمیدا و چه مدد و هم ده خب الان چیزیش گفتی الان ده شده مریضم پیشم مریضو بیری خونده همه چینه دونسته بود مریضم میخوام رامه تی دور ریخونده دونسته بود چه بام بیا یا که مچون بکنه مریض ها یا خوشم بود گفتی خون باتی و عبدالله نیلیش که باهاش بره خود خیلی بس یعنی خیر در ریزن من دست پای خود تا یومی چی تی ایال بیتاتو بایم بیومدی زینب خوش خوش چیزی نگفتم نه اصلا خوش حاضری و بی خوش حاضری بی کار ندارم زنده خوش خراب بود خوش خوش چیزی نگفتم ای بین عدل هم سیشو هم دور می خوش نیخواسته بگم خوش من داده ولش نیچه میگه تو دروگوی میتونه دوی بی من هم ده هیچ نگفتم ولی دور خوندی نه تو بوش چیزی نگفتم آتی گفتم من خوشی خاطر کنه عاقبت